هلو. اگه میخواید که هر روز ببینید که من چجوری میکاپ میکنم، میکاپ روزانه من رو همراه من باشید، این پیجی که اینجا میذارم رو فالو کنید. اونجا میکاپ ها رو میذارم. الان اینجا میکاپ نمیکنم، بیاین اونجا میکاپ میکنم. زرنگی. خب کانسیلر رو میزنیم، قبلش هم کرم مرمتون رو شای نکن. من دوست دارم حتی یک دنیا. صبح شاهین ما رو با موزیکای منصور و این کیه؟ این موزیک کیه؟ خواننده نسل جوانه. آره با اینا بیدارم میکنم، ویدیوهاش هم میگیره، همه رو داریم. شاهین برای خطیشش نارنجی بکشم. نه بابا بهش نمیاد. اگه گفته کجا میخوایم بریم. آره من اول کانسیلر رو اینجوری فید میکنم، زیرش هم کرم پودر اصلا نمیزنم، دوست ندارم کرم پودر. بعد که فید شد این کانتوریه که من استفاده میکنم، ارزون و مفید. دیروز یه نوع کانتور دیدم، میخوام اونو تست کنم ببینم چه کار من کنم. همیشه من از اینجا میکشم، این از اینجا اینجوری میکشه، اینجوری بود. آره بعد اینجا هم که اینم که واسه زاویه زیر لب. خب واسه بینیمم اینجوری. تیشرت تو دوست ندارم. خب بعد پوشش اینا رو زده بود که از اینا میزنی بره اینا رو با هم فید کنم. حالا امیدوارم که بشه. بار خواستم بگم که دوستت دارم، زبونم بند و اومد بریده شد افکارم. این آهنگ میگم که دوستت دارم. چراغ روشنه؟ نور کمه. صورتی پوشیدی؟ صورتی حلال مشکلات. بچه ها دیگه انقدر شاهین قرد زد. نه خیرم دیگه هلولی آماده شدم، خدی چشم اینا رو فردا. سلام و درود خدمت دوستان همراهان گرامی. اینجا داریم شاهین رو با خودمون قیافه گرفته داریم میریم صبحونه با بچه های کف اشقراری، کف جادیه داداشم شاهین. هلو. هلو. چه صبحونه سلام. اون رفت اون بر
خوبی؟ به به چه صابونه ای. مرسی بیورو بشین خدا عکس بگیره بنده. بچه ها ببینید اینجا چه خبره. سیسی جون بچه ها با یه صابونه عربی آشناتون کنم به اسم زعتر. حالا زعتر چیه دوستان؟ روغن زیتون به علاوه کنجد و یه سری سبزی مقوی که خیلی خوشمزه. نونتون رو میزنید تو اینجا میخورید و من به شما نمیدم، خودم میخورم. بچه‌ها اینجا اومدیم فال داشتیم، بعد حالا ترجمه فالم میشه که یه درامای عشقی داری 5 ستاره که تو این هفته لذت شده. کلا هر جا میرم عشق با منه. نگاه اصلا اولش عشقه، نگاه عشق همیشه همراه منه. خب بچه ها اومده بیرون، همه سرا تو گوشی. فقط تو هم عشق ابدی بر گوشی از همون میگرفتن تا قدر همون بدون صحبت کنیم. اینجا نگاه چه روز سوتر جمع خوباست. یادمی دوتا کلن تو گوشی هست. ست کردین ها. ست کردین ببینم که همین که پلنگی نپوشیدیم خدا رو شکر. آره باشه سفته باشه تو کل فضا حرکت دنیا خوبه با ما زیاد دور اون اقیانوس با ماهیا سیسی جون باشه. سلام علیکم. احوال شما؟ چه صبحونه جذابی داریم ما امروز در کنار سفته عزیزم شاهین. سیب منو ببینید. ابدی بودم. آف کورس که مظلوم نمایی بعضیا باعث شد سنسیتیز بشه. من عشق ابدی بودم. آف کورس که بی دلیل بهم میگن پس. من عشق ابدی بودم. آف کورس که باید در رابطه با همه نظر میدادیم ما الان شدیم خاله زنه. من عشق ابدی بودم. آف کورس که لبندیان فقط واسه یه نفره، حتی اگه بهم بگن عباس آقا. من عشق ابدی بودم. آف کورس که چون متحدن بهم میگن آویزون. الان ویدیو بگیرم. وقتی می شاید گفته بخوام ببرمت یه جایی عکس و فیلم بگیر. آبی شو güzel. ولی من این نمیگی سگا هم نمیکنم. خیلی قشنگ باشه. خیلی قشنگه. دو 5 درصد ویدیوش نمیخوام میترسم. میشه برگردی؟ نه کاری ندارم. چرا خودی گفتی؟ اینجا چیزی هم تو عکس معلوم نمیشه. شاین خودت گفتی. شاین نه شاین برو اذیتم میکنه. یه کمپین حمایت از تنظیم بده. شاین فقط دلم میخواست کشیده باشی یا چیه؟ شاین به خدا به ابل شما به من میگی اینا هیت میدن ناراحت نمیشه. من درگیریم بیشتر از این چیزاست.